درود دوستان و همراهان خوبم. آموزش 3 مدل متفاوت دامن کلوش رو در این ویدیو تهیه کردم. دامن 1 کلوش، دامن 2 کلوش و دامن 4 کلوش. تفاوت این 3 مدل دامن در مقدار پارچه و طراحی دور کمر اونه. اگه این دست از آموزش ها رو میپسندید کانال رو سابسکرایب و این ویدیو رو لایک کنید. نظرات و پیشنهادات دوستانتون رو برام کامنت کنید، ممنون میشم. و اگه هم خواستین از آموزش‌های بعدی مطلع بشین، زنگوله زیر این ویدیو رو بزنید تا پیغام آموزش جدید رو دریافت کنید. دامن 1 کلوش. پارچه مورد نیاز برای این دامن یک مربع 120 در 120 برای افرادی که دور کمرشون تا عدد 76 و 150 در 150 سانتی متر برای افرادی که دور کمرشون از 76 بیشتر لازم داریم. برای تهیه این دامن دور کمر رو تقسیم بر عدد 1.5 میکنیم. عددی که به دست اومد ازش 2 سانتی متر کم میکنیم. از گوشه مربعی که داریم این اندازه رو چندین بار علامت میزنیم که برای کمر 70 که من اندازه زدم شده عدد 47. با وصل کردن علامت هایی که زدیم یه هلال برای دور کمر به دست میاد که این کل دور کمر دامنه. روی 2 ضلع مجاور این گوشه هم قد دامن رو به هر اندازه‌ای که دلخواه خودتونه جدا میکنیم و چند بار این اندازه رو تکرار میکنیم تا هلال پای دامن به دست بیاد. هلال پای دامن و هلال کمر رو قیچی میکنیم، الگوی دامن به دست میاد. هنگام دوخت یه دونه دوخت داریم که این 2 تا خط مجاوری رو که داشتیم روی 2 ضلع مربع این 2 تا رو به هم وصل میکنیم، یک زیب 20 سانتی بهش وصل میکنیم و کمر رو میدوزیم و این دامن به دست میاد که گفتم شبیه دامن فونه. اما برای دامن 2 کلوش پارچه مورد نیاز برای این دامن 2 تا مربع 120 در 120 لازم داریم. یعنی یه مربع 120 در 120 رو میذاریم روی دلای بسته پارچه. برای به دست آوردن هلال کمر باید دور کمر رو تقسیم بر 3 بکنیم و عدد به دست آمده رو منهای 1 سانت میکنیم. از گوشه دلای پارچه که حالا شکل مربع داره این اندازه رو چند بار تکرار میکنیم که برای عدد 70 که من حساب کردم روی ویدیو شده 22.5. بعد هلال کمر رو وصل میکنیم در 2 ضلع مجاور که یک طرفش گفتم روی دلای بسته است. اندازه قد دامن را به دلخواه خودتون هر چقدر که لازم داشتین برای قد دامن چندین بار تکرار میکنیم تا هلال پای دامن رو به دست بیاریم که در نهایت موقعی که دلای بسته رو باز میکنیم ما الان یه هلال 180 درجه داریم. برای دوخت این دامن خط پهلو رو به هم دوخت میزنیم، یه زیب 20 سانتی روش دوخت میزنیم، همونطور که میدونین یه طرفش دلای بسته است. بعد کمر رو وصل میکنیم و این دامن به دست میاد که پای دامن گشاده، خیلی گشادتر از دامن قبلی. دامن 4 کلوش پارچه مورد نیاز برای این دامن 2 بار روی دلای بسته پارچه مربع 90 در 90 سانت ما پارچه لازم داریم. یعنی 4 تا مربع 90 در 90 ما پارچه لازم داریم. اگه خواستین قد دامنتون خیلی بلند باشه باید مربع ها را 110 در 110 سانتی متر در نظر بگیریم. برای محاسبه هلال کمر باید دور کمر رو بر عدد 6 تقسیم بکنیم که در اندازه دور کمر 70 عدد 11.5 به دست اومد. روی گوشه دلای بسته مربع اندازه هلال کمر را چند بار تکرار میکنیم که در اندازه دور کمر 70 سانت عدد 11.5 به دست اومد. سپس هلال کمر رو رسم میکنیم. برای هلال پای دامن روی خطهای مجاور دور کمر مربع ها قد دامن رو به دلخواه خودمون اندازه میزنیم و هلال پای دامن رو رسم میکنیم. که هلال پای دامن در نهایت میشه یک دایره کامل چون که روی 4 لا قرار گرفته.
این دامن بسیار گشاده و میتونید در لباسهای شب و لباس عروس هم از این مدل دامن استفاده بکنید.